یه لحظه چشماتون رو ببندید، بوی سیر تازه، برنج دم کشیده و اون کره داغ رو تصور کنید. آره دوستای عزیزم، امروز قراره بریم سراغ یه غذای خوشمزه و معرکه که بوی بهشت میده. سلام به رفقای خوش‌ذوقم، خیلی خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من. امروز قراره سیر پلو درست کنیم، یه غذای خوشمزه و خاص مثل خودتون. امروز قراره بهتون نشون بدم با چند تا حب سیر میتونیم یه غذای شاهانه درست کنیم. پس تا آخر ویدیو همراه هم باشید تا مراحل درست کردنشو با هم ببینیم. ترکیب سیر و بادمجون کنار پلو یه عطر و بوی خاصی میده که اصلا کل فضای خونه رو پر میکنه و من مطمئنم که شما اگه این غذا رو درست کنید عاشق این غذا میشید. من امروز برای درست کردن این غذا میخوام از رون و سینه مرغم استفاده کنم. البته که اینو میخوام به حالت ته‌انداز زیر پلومون بذارم. شما میتونید اصلا از مرغم استفاده نکنید، یعنی اگه گیاهخوار هستید احتیاجی نیستش که از مرغ استفاده کنید. اصلا این برنج خودش به تنهایی یه غذای کامل میتونه باشه و شما میتونید کنارش از ماهی مثل من از مرغ یا از گوشتم جداگانه استفاده کنید. تو مرحله اول من میخوام مرغایی که اینجا گذاشتم مزه دارش کنم. ادویه هایی که استفاده میکنیم خیلی زیاد نیست، نمک، زردچوبه و یه مقدار فلفل. البته شما میتونید از زعفرونم استفاده کنید که من اینجا میخوام از زعفرونم استفاده کنم. یه مقدارم فلفل سیاه بهش اضافه کردم و همینطور یه مقدار بهش زعفرون اضافه میکنم. برای اینکه خوب مرینت بشه قشنگ به همه جای مرغ این مواد رو میمالم. خب الان مرغ رو میذاریم تا حسابی مزه‌دار بشه، میریم به مرحله بعدی و تو ادامه کار با هم هستیم. از اون موقعی که من گذاشتم مرغ مرینت بشه نیم ساعتی گذشته، در آوردم و سینه های مرغ رو به خاطر اینکه میخواستم برای تدیک ازش استفاده کنم حالت حلزونی برش زدم. قبلا یه ویدیو درست کردم و کامل توضیح دادم که چطوری میتونیم این مرغای حلزونی رو درست کنیم. لینک ویدیوشو براتون پایین همین ویدیو میذارم تا اگه خواستید ویدیوی کامل ترش رو میتونید از روی این لینک برید و ببینید. خب الان بریم تا مرحله بعدی رو پای گاز با هم انجام بدیم. خب من الان درشو میذارم و اجازه میدم تا مرغمون تقریبا بپزه، یعنی نیم پز بشه با حرارت پایین. خب یه مقدار که مرغ سرخ شد بهش کره اضافه میکنیم. حتما توی این مرحله بهش کره رو اضافه کنید چون طعمش رو معرکه میکنه. خب همونطور که دارید میبینید مرغم تقریبا یک طرفش آماده است. بهتون نشون بدم، ببینید یه طرفش رو کاملا سرخ کردم و این طرفش رو هنوز سرخ نکردم. خب الان این مقدار دیگه کافیه. من از رو گاز برمی‌دارم و بریم به مرحله بعدی. خب الان من میخوام بادمجونا رو پوست بگیرم. امروز قراره بادمجونا رو به شکل ورق نازک برش بزنیم. خب یه روش دیگه هم برای درست کردن این سیر پلو هستش که میتونید به جای بادمجون داخل سیر پلوتون از شفید استفاده کنید. حالا فرق نمیکنه شفید خشک باشه یا شفید تازه. خب الان چون تو این غذا من میخوام بادمجون بریزم، شفید با بادمجون توی غذا زیاد همچین مچ نیست. به خاطر همین اگه شما خواستید بدون بادمجون درست کنید پیشنهاد میکنم حتما بهش شفید تازه اضافه کنید.
به این اندازه برش زدم. الان یه مقدار بهش نمک میزنم، میذارم کنار بمونه تا اون تلخی بادمجون ازش جدا بشه و بعد برمیگردم و بقیه مراحل رو با هم میبینیم. میخوام بادمجونا رو سرخ کنم. نکته مهمی که من همیشه میخوام بادمجونا رو سرخ کنم بهتون میگم اینه که حتما سعی کنید بادمجونا رو تو روغن فراوون سرخ کنید. اینطوری بادمجونا روغن کمتری جذب خودشون میکنن، ولی اگه سعی کنید بادمجون رو با روغن کم سرخ کنید خیلی روغن جذب میکنه. ببینید من همه این بادمجونا رو با همون روغن سرخ کردم. خب تو این فاصله که گذاشتم بادمجونا سرخ بشه میخوام سیرم آماده کنم. ما اینجا به این قسمت سیرم احتیاج داریم. حتما سعی کنید سیری که میگیرید یه مقدار ساقه داشته باشه، چون ما داخل برنج از ساقه این سیرم استفاده میکنیم. من اینجا الان یه مقدار برگ سیر دارم که برگ سیر تازه است، داخل آب گذاشته بودم بهتون نشون بدم. ببینید این برگ سیر رو از نزدیکم بهتون نشون میدم. منظورم اینه که اگه چند تا از این برگ سیرم باشه پلوتون فوق العاده خوشمزه میشه. خب الان من یه دونه از این بوته سیر رو باید پوستش رو بگیرم و خورد کنم. حتما باید سیر رو خورد کنیم، یعنی نباید له بشه، خیلی ریز خوردش میکنیم. من از 3 تا بوته سیر استفاده کردم، 2 تاشو خورد کردم و یکیشو میخوام روی برنج بذارم. آخر کار که میخوام بذارم دم بیاد. و این ساقه های سیرم بهتون یکیشو از نزدیک نشون بدم که چجوری باید برش بزنید. به این شکل باید خوردش کنید. الان این برگ سیرا رو هم خیلی ریز خورد میکنیم. خب بریم پای گاز، چون من میخوام این سیرا رو یه تفت کوچیک بدم و بریم به مرحله آخر که بعد برنجمون رو دم بزنیم. میخوام داخل همون روغنی که بادمجون رو سرخ کرده بودم فقط مایتابه‌اش رو عوض کردم، سیر رو بهش اضافه میکنم. خیلی نباید سرخ بشه، حواستون باشه یه تفت کوچیک کافیه، چون نباید رنگ سیر تغییر بکنه. خب یه مقدار بهش زردچوبه اضافه میکنم. ببینید الان کافیه. ببینید رنگ سیرم عوض نشده. من دیگه زیرشو خاموش میکنم. بریم به مرحله بعدی. خب راجع به برنجمون که من برنج رو از 2 ساعت جلوتر با نمک گذاشتم، حسابی خیس خورده. الان داخل آبی که داشت میجوشید ریختم. وقتی برنج به این شکل داره میجوشه و به سطح آب میاد یعنی برنج تقریبا آماده است. خب من یکم دیگه آب میکشم و برمیگردم. همونطور که بهتون گفتم برای تهدیگش من میخوام از مرغ استفاده کنم که بهتون نشون دادم. یه طرف مرغ رو گذاشتم قشنگ پخت و اون طرف دیگه شو که میخوام تهدیگ کنم و میخوام برگردونم و برای تهدیگ بدم. خب من الان یه دونه کفگیر از برنج رو با یه مقدار زعفرون و روغن قاطی کردم و میخوام برای سطح روی مرغا از این استفاده کنم. برنج رو به این شکل روی سطح این تهدیگمون میریزیم و همون لایه اول رو باید از این سیری که درست کردیم قاطی کنیم. سعی کنید خوب هم بزنید و از همین الان عطر و بوش محشره. خب و الان بادمجونا رو به این شکل میچینم روی برنجمون. شما هم به همین ترتیب از دوباره یه مرحله دیگه مثل من میتونید روش بادمجوناتون رو بذارید. خب الان من تقریبا همه برنج داخل قابلمه ریختم و سطحش رو یه مقدار صاف میکنم. مثل همیشه 2 تا حفره داخل برنج ایجاد میکنم تا برنجمون خیلی خوب دم بکشه و در نهایت یه دونه بوته سیر روش میذارم به این شکل.
از این زعفرون دم کرده بهش اضافه میکنم. اینطور چند تا تیکه کره روی برنجمون میذارم. خب الان من یه دمکنی رو در قابلمه گذاشتم، درشو میذارم و اجازه میدم حدوداً 45 دقیقه بمونه تا برنجمون خوب دم بگیره. خب دوستای عزیزم، اینم از سیر پلوی خوشمزه ما. هم خوش رنگه، هم خوش عطره، هم کلی خاصیت داره. امیدوارم که از این ویدیوی من خوشتون اومده باشه و حتما این غذای خوشمزه رو امتحان کنید. اگه این غذا رو درست کردید برای من بنویسید که با چی خوردید و چقدر خوشمزه بود. و اگه برای اولین بار دارید کانال منو میبینید، لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اون زنگوله پایین رو بزنید که هر وقت ویدیو گذاشتم نفر اولی باشید که میبینید. و اگه سوالی داشتید حتما تو کامنت از من بپرسید. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.